نشون نمیده. من سلام. Iran Discovery. بخوام ردیف کنم یه دونه چیز گرفتم اصلا تو نشون نمیده. من الان مهرزاد هیچ کسی اصلا مثل مهم کن با اصلا سلام. چه خبره؟ مگه دوست نخریده جام سبز دیگه ها؟ مگه دوست نخریده مگه مهندار حرف میزنی؟ مگه قیمت نخریده مگه؟ بعد چی میگی بعد؟ خداحافظ. دست اومانه دست موشی میزن Iran Discovery.
Iran discovery. اصلا منگ بود اینجوری بود. گوشی خودم شارژ خودم بالا 30% بیشتر نه در نیاری ها در بیاری که باید بشه Iran discovery. بفرمایید طبقه پای خواهد تو تیشرت تو چرا؟ Iran discovery.
خیلی پولدار بود آره خیلی پولدار بود شوق شدی مثلا تو هیکل هم عوض شده خیابان هم عوض شده Iran discovery. کردی ولی دوست نکردی مثلا این خاطر چی سجود کردی اون ملازمی گفت
Iran discovery. یه آره دو کار کنه Nasıl koyduğunu koyalım. Iran discovery.